هلو السلام علیکم دوستای گل، امیدوارم خوب باشین، جور باشین، خوش باشین. و من میخوایم امروز قشما کرکره رسیپی شیر کنم و اینجا میز چیزا هست. من اینجا خلط مکرانی گرفتم، اردی ترمیده گرفتم، اردی جوری گرفتم و دیگه اینجا میکس مساله است پیش من، مرچ سرخ، چارد مساله، مرچ سیاه و نمک و اینا رو میگیریم میکس مونی. و اینجا دیگه نالی ما اینجا مکرانی رو ما اول جوش دادم، خاطری که باید برای چیز کرکره جور کدم مکرانی رو اول جوش بدین تاکه نرم شونه، او ترم نرم نشنه که لٹی شونه، مطلب نرم شونه. بازور بله سلا خالی کن که خود خوب خشک کنه و شیر. و اینجا ما 3 قاشق اردی ترمیده گرفتم، 3 قاشق اردی جوری گرفتم، اینا رو مویال درو میکس مونی و دیگه اینا رو مو قدی مکرانی میکس مونی، اردی رو قدی مکرانی یک جای میکس مونی. و اینجا دیگه ما روغن رشته مکرانی مون خوب میکس شده قدی ارد. و اینجا ما یک دانه انداز کردی خاطر که سیل کنی روغن سرخ آماده یا نماده، ماشاءالله بس روغن هم خوب سرخ آماده. و اینجا یال ما مکرانی رو منی روغن انداز نی بعد میتر سرخ منی مکرانی رو خوب سرخ منی خوب سخت تا که فهمیده شونه کرکره. این دیگه بخیر مکرانی ما خوب سرخ شده، خوب مزو ککرک سرخ شده که وقتی که آدم کرکره رو بندن خنداز مونه خوب مزو آوازی که میده غرغر مونه. بس یه موتر شده ماشاءالله. این مومنی سلا بر کرده تا که کم روغن خوره افت کنه، روغن چی منی کاسه بشونه و خشک شونه، کم روغن چی خوب است بس. و این آرام ما این علی یک لازم میلی بس قچی مساله شکرت مونی. یعنی دیگه مکرانی ما سرخ شده، برای کرکره گفته شه کرکره ما جور شده. و اینجا مرچ سیاه و مرچ سرخ، چارد مساله و نمک را مینار خالی میکس مونی و ایرم قد مکرانی ال میکس مونی خوب تلخ و ترش.
یعنی دیگه بخیر کرکره از ما تیار شده. امیدوارم خوش اومده باشه از رسیپی ما و شما هم ضرور ترای کن. در خانه خود زیاد مزه‌دار مایه و صاف سوتره هم هستن و امیدوارم خوش اومده باشه از رسیپی ما و قد فامیلی خام شیر کنین و هر کس در پیج ما نوسته پیج ما سابسکرایب کنین، لایک کامنت شیر کنین و ضرور قد از ما بگین که چطور بود رسیپی ما و امیدوارم خوش اومده باشه. فعلا خداحافظ تا نیکست ویدیو.